سلام دوستان، روزتون بخیر. من فرنک هستم. اینجا کانال فراندوخته. اگه اولین بار وارد کانال ما شدین خیلی هم خوش اومدین. دوباره داره پاییز میشه و کم کم دوباره باید لباسای گرم رو شروع بکنیم، از جمله پیراهنای بافت پاییزی که فکر کنم یکی از راحت ترین لباساییه که میتونید توی پاییز برای خودتون بدوزین و بپوشین. پارسالم براتون چند تا پیراهن بافت گذاشته بودم توی کانال. اگه ندیدین لینکش رو توی کپشن میذارم، حتما برین ببینین. این پیراهنم بچه‌ها چه خیاطی بلد باشین چه بلد نباشین، خیلی راحت با چند تا برش ساده میتونین برای خودتون بدوزین. بسیار راحته توی تن و بسیار راحته توی دوخت. امیدوارم که آموزش رو دوست داشته باشین. با لایک و کامنتاتون به من انرژی بدین. ما رو حتما به دوستاتون معرفی کنین. بریم با هم آموزش رو ببینیم. چون میزان پارچه‌ای که برای این کار گرفتم من 2 متره. همینطور که میبینید نگاه کنید، ترکی لبه پارچه است. خب الان اینجا ترکی پارچه منه، اینجا 2 متر من تا زدم. چقدرش رو تا زدم؟ تقریبا 90 سانتش رو تا زدم. خب یعنی اون چیزی که مونده تقریبا 20 سانت. خب 1.80 تا زدم. به این حالت پارچم هم از این تریکو بافت هاست. تا زدم. عرض کارم هم که ببینید از این قسمت تا این قسمت کارم تقریبا 1.5 1.40 خورده 1.5 در نظر میگیرید. وقتی که میخواید الگوتون رو بکشید روی کار بچه‌ها احتیاج به صابون دارید. اگر صابونتون از این صابونای گچی باشه بهتره، چون یه جاهایی از کار ما باید هی رد و بندازیم سمت دیگه. جاهایی که لازمه بهتون میگم که از صابون گچی استفاده بکنید. خب ببینید من اولین کاری که میکنم اینه که ترکی رو رد میکنم. خب یه خط میکشم ترکی رو رد میکنم که نیفته توی کارم. خب بعد از این خطی که کشیدم به اندازه 60 سانت میام پایین. خب از اینجا تا اینجا 60 سانته. 60 سانت که اومدم پایین یه دونه خط میکشم به اندازه 60 سانت و یه خط عمود دیگه. ببینید دوباره 60 سانت از این ورم پیدا میکنم، یعنی یه مربع 60 در 60 میخوام به این حالت. خب یه مربع 60 در 60 رو 60 60 60 این ورم پر رنگش کنم که ببینید. از این قسمت کار بچه‌ها به اندازه 40 سانت میتونید برید بالا. این 40 سانت بچه‌ها قد بالا تنتونه. اگر احساس میکنید 40 براتون زیاده میتونید کمتر هم برید، میتونید 37 36 اینا هم برید، ولی 40 اوکیه. توی خطی که خط 40 به اندازه 10 سانت میام بیرون، به اندازه 2 سانت هم میرم پایین. در اصل میخوام گردن پشتمو بکشم بچه‌ها به این حالت. خب پس از اینجا 40 اومدم بالا، 10 اومدم تو، 2 سانت اومدم پایین و این خط رو کشیدم. حالا نگاه کنیم، از این نقطه گوشه تا این نقطه گوشه میذارم خط کشمو، از این نقطه تا اون نقطه. وسطش رو پیدا میکنم، اینجا وسطشه. وسط رو میام وصلش میکنم به این نقطه و امتداد میدم. همینجوری میام وصل میکنم به این نقطه و امتدادش میدم. یه خط در اصل دارم نیم سازه، یعنی این دوتا رو میخوام قرینه هم دیگه بکنم. درست شد؟ بعد خط کشم رو میذارم، یه خط کش کوچیک‌تر بیارم. خط کشم رو میذارم بیخ این گردنم. خب و اینو جابجا میکنم. جایی که این خط وسط رو توی 16 سانتی قطع کرد خطش رو میکشم برای سرشونه. درست شد؟ پس چی شد؟ من الان 10 سانت اومدم تو این خط و وسط این مربع رو کشیدم. بعد خط کشم رو اینجوری گذاشتم. خب 16 رو گذاشتم لبه این جایی که این خط رو در 16 سانت قطع بکنه رو خطش رو کشیدم. خب حالا میام نگاه کنیم بچه، از اینجا هم به اندازه، ببینید از این سمت کار، حالا میخوام از همین نقطه به اندازه 40 سانت میام بالا برای قسمت جلوی کار. اینجا پشت بود، اینجا جلوه. 10 سانت میام تو. از اینجا هم دیگه گودی گردنتون هر چقدر که میخوایم باز باشه، 8 سانت تا 10 سانت و این گردی گردنم رو هم ببینید به این حالت میکشم. درست؟ دوباره هر جایی که این یکی رو قطع کرده بود این سرشونه رو اینو میذارم و
این سرشونه این ورم هم میکشم، چون باید 16 باشه دیگه، همینقدر 10 اومدیم توی 10 اومدیم از اینجا داخل. این شد الان قسمت بالای جلو، این قسمت بالای پشت من. بلندی کار رو از این خط کمر بچه ها من برای خودم 60 گرفتم، شما میتونید 55 تا 60 بگیرید این بلندی کار رو. دوباره گشادی کار رو، گشادی پایین کار من برای خودم 25 گرفتم. خب شما میتونید کمتر هم بگیرید، از 22 تا 25. درست شد؟ و این خط رو رسم میکنم، نگاه کنید، از همین نقطه به این نقطه وصل میکنم به این شکل. درست شد؟ حالا 2 تا خط رو بچه ها من با صابون گچی میکشم. یکی این خط وسطم رو، چون میخوام ردش رو بندازم اون سمت کار. ببینید یه دونه این خط وسطم رو با صابون گچی میکشم، یه دونه این خط پایین رو بچه ها با صابون گچی میکشم. اینجا رو دقت کنید. خب این 2 تا خط رو با صابون گچی کشیدم و بعد خط کشم رو میارم میذارم. ببینید مماس با این خطه. میتونید سوزن هم بزنید، این قسمت خط رو سوزن بزنید، چون من الان میخوام اینو برگردونم. ببینید این تیکه رو برمیگردونم میارم تا مماس خط کشم، یعنی خط کشم بشه محل قرینه این کار. درست؟ نمیذارم خط کشم تکون بخوره ها، خط کشم رو نگه میدارم، اینو میگیرم میکشم میارم اینجا. میتونید سوزن هم بزنید، هر دوش درسته. بعد از اینکه اینو صاف کردم شروع میکنم با دستم ضربه زدن. بچه وقتی ضربه میزنید رد این صابون گچیتون میفته اون سمت الگوتون. حالا نگاه کنید وقتی بازش میکنم، دیدین ردش افتاد این سمت. خب حالا که ردش افتاد این سمت، دوباره این ردی هم که افتاد توی همین مسیرم باز دوباره 60 سانت میام به اینجا. 60 سانت هر چقدر که این خطه بود بچه، هر چقدر که این خط بود، چون این قراره برگرده بره به سمت اون. بچه ها نگاه کنید، این خط کمر جلوه در قسمت پایین، این خط کمر جلو در قسمت بالا. یعنی این میخواد بیاد اینجا، اینم میخواد بیاد اینجا و این دوتا به همدیگه دوخته بشه. یعنی جلوی من یه درز عمود داره، یه درز افقی. برای همین گفتم که رد اینو باید بندازین. چرا؟ چون این قسمت کار باید با این قسمت کار برابر باشه، این قسمت کار هم باید با این قسمت کار برابر باشه و چون قراره این تابشه بیاد روی این، از این خط برای رد انداختن استفاده کردم. حالا دور تا دور کارم رو میبرم. خب بچه من از این قسمت کار که مونده برای یقه استفاده میکنم. شما اگر که نخواستید یقه بدید، خواستید همین یقه گرد ساده باشه، احتیاجی نیست دیگه این قسمت کار رو بگیرید. یعنی با همون 1.80 m کارتون در میاد. ببینید این تیکه های اضافه رو میذارم کنار تا بهتون بگم کار چجوری باید دوخته بشه. در اصل جلوی کار ما بچه ها درز میخوره، این قسمت جلوه، این قسمت پشت. ببینید وقتی اینو باز میکنم به این حالت، به این شکل، ببینید این دوتا باید به هم دوخته بشه. یادتون باشه از این قسمت کار به اندازه 20 سانت بچه ها باز میذاریم برای
مچمون ما بقیه کار رو میدوزیم. از اون سمت هم همینطور. درست شد؟ پس از این سمت کار، از اون سمت کار به اندازه 20 سانت باز میذارم، این قسمت رو میدوزم، این قسمت رو میدوزم، بعد درز وسطش رو میدوزم، سرشونه ها رو هم که میدوزید. به همین سادگی کارتون تمامه. حالا من چون میخوام یقه هم بدم کارم ادامه داره. خب بچه اولین کاری که میکنم 2 تا سرشونه ها رو میدوزم و این درز جلوی کار. درز جلوی کار رو میتونید هم الان بدوزین، هم من چون میخوام یقه رو 7 بکنم میتونم اول 7ش بکنم بعد بدوزم، فرقی نمیکنه. این 2 تا درز رو بدوزم بیام. خب بچه ببینید من الان درز جلو رو دوختم، سرشونه ها رو هم دوختم. شما میتونید همینجا یه یقه‌ای که دلتون میخواد، حالا مثلا یه یقه ایستاده، یه کشباف، یه چیزی به این کار بدید و اینجا رو پاکدوزی کنیم. من میخوام یقم رو 7 بکنم. از همین گودی گردن به اندازه 14 سانت میرم پایین. خب نگران نشید که ممکنه که یقتون خیلی باز بشه. ببینیم به 2 سمت کارم وصلش میکنم به این حالت، به ابتدای سرشونم، به خاطر اینکه یقه‌ای که میخوام بزنم یقه پهنیه و خودش پوشش میده کار رو، یعنی بالا میاد از سمت بازی یقم و حتی شاید یکم هم بیشترم پایین برم یقم بهتر هم بشه و قشنگتر هم بشه. میتونید بیشتر هم باز بکنید یا میتونید حتی این قسمت رو به صورت هلال هم باز بکنید، اونم خیلی کارو خوشگل میکنی. یعنی ببینید به این شکل بازش کنید، به جای اینکه 7 تیز بردارید به این شکل 7 هلال بردارید، به این شکل. هر دوش امکان پذیره. خب حالا اینو برش بزنم و بعد میرم سراغ اون قسمتی از پارچه که مونده بود برای. خب ببینید از اینجا برش میزنم و یقم رو باز کردم. خب حالا ببینید بچه ها با متر دور تا دور یقم رو باید اندازه بزنم، چون وقتی میخوام یقه ببرم باید بدونم. به نظر من حتی میتونه یه ذره یقه بازتر هم باشه، باز میل خودتونه که چقدر یقه رو باز کنیم. به نظر من حتی یه ذره هم میتونه بیشتر یقه باز بشه، چون یکم هم میاد بالا. حالا کافیه، برای من کافیه. با متر یه دور تا دور یقه رو اندازه میزنم بچه ها، ببینم که دور تا دور یقم چقدره. نگاه کنید 25. این پارچه های تریکو بافت خیلی پارچه های خوبی هن، چون نه به ضخامت پارچه بافتن که توی دوخت اذیتتون کنن، نه به نازکی پارچه های تریکو. خیلی پارچه های لطیف و خوبی هن برای لباس های پاییزتون. ببینید بچه ها این تقریبا شد 77 سانتی متر. خب 77 سانتی متر دور تا دور یقه منه. من تقریبا حالا فکر کنید که 40 سانت هم بخوام که ادامه یقم آویزون بشه مثلا 110 سانت، 117 سانت. خب 117 سانت. من این 117 سانت رو بهتره که از روی اوریب در بیارم که یقم خوش فرم تر بشه. حالا الان ببینیم پارچه من این مقدار مونده از روی اوریبش، ممکنه برش بخوره، هیچ اشکالی نه. الان اوریب پارچه من اینه. خب بلندترین قسمت اوریبم اینجا میشه، اشکالی نداره بچه ها، چون پارچم یه حالت راه داره، برش هم بخوره من نمیتونم الان 110 در بیارم از اوریب پارچم. چقدر میتونم نهایت در بیارم؟ الان میتونم مثلا 50 سانت در بیارم، نهایت 60 سانت در بیارم. دوباره باز یه برش دیگه میدم این قسمت کار رو. ببینید دوباره این قسمت کار رو هم میارم تا میزنم، یه دونه هم از اینجا میبرم. خب و بعد این دوتا رو به هم وصل میکنم، دیده نمیشه، نگران نباشید. ببینید من میخوام یقم تقریبا نماش 5 سانت باشه، یه برگشتم داشته باشه، پس میشه 10 سانت. سجاف هم میخواد، میشه 20 سانت. 2 سانت هم اضافه واسه دوخت 22 سانت، یعنی 22 سانت بچه ها باید در بیارم. در چقدر؟ در 110. خب الان چون تا شده است من 11 در بیارم اوکیه.
1 سانت زاپاس دوخت. ببینید یقم یه حالت اینطوری برگردم خواهد داشت. حالا این 11 سانت رو میبرم، پس شد 11 سانت در 100 و تقریبا 20 سانت. خب بچه ها این قسمت کار رو نگاه کنیم. من دور تا دور یقه لباسم و بعد از اینکه سرشونه هاشو دوختم با متر ایستاده اندازه زدم. دور تا دور کار 77. پس من باید یه یقه‌ای داشته باشم که وقتی قسمتی که میخوام وصل بکنم 77 باشه. من یقم رو تقریبا 100 110 هر چقدر که پارچم میرسید بریدم. یه مقدار از این ور کار، یه مقدار از این ور کار، ولی من دو تا سایز مختلف، مثلا از این ور به اندازه 30 سانت، از اون ور به اندازه مثلا 20 سانت جا گذاشتم و دوختم. ببینید سر کار رو دوختم، این قسمتی که به صورت کراوات قراره بیاد رو دوختم. به این قسمت انتهای کار که رسیدم دوختم رو ببینید، اینجا دوختم، انتهای دوختم اینجاست، میبینید؟ خب این انتهای دوختم میام یه چرت میدم، یه چرت کج، ببینید به این شکل نگاه کنید با یه قیچی نوکتیز. انتهای چرتم مماس باشه با این دوختم. بعد وقتی اینو برمیگردونم، حالا این قسمت یقه رو برمیگردونم، بذارید این سرشم سبک کنیم. خب وقتی اینو برمیگردونم ببینید چه اتفاقی میفته. اضافه زاپاس دوختم میاد بیرون، اومد بیرون، دیدید؟ حالا از اینجا سردوز میزنم تا این سمت کار، مال این سمت اومده بیرون. این قسمت که سردوز میشه میاد وصل میشه به دور تا دور یقه من. حالا بعد اول سردوز کنم بعد بهتون بگم چجوری باید وصلش کنیم. خب حالا ببینید چجوری وصل میکنم. بچه‌ها من یه 2 سانت از ابتدای کارم رو شکافتم. این قسمت یقه 7 جلوی کارمه، برای اینکه اینو میخوام بذارم لایه این. نگاه کنی از اینجایی که چرت خورده و برگردوندم میذارم لبه این، یه جوری که این قسمت بیفته بعدن داخل این. به اندازه 1 سانت اول کار رو دوخت میزنم، با کوک دارم میزنم اینجا که شما بهتر ببینید نه نزدیک. به اندازه 1 سانت. خب بعد به اندازه مثلا 4-5 سانت رو دوخت نمیزنم، باز میذارم، میرم جلو و شروع میکنم دوباره ادامه کار رو دوختن. حالا بهتون میگم این 4-5 سانت برای چی نباید دوخته شه. دیدین اینقدر کار رو ندوختم و دوباره ادامهش رو میرم دوخت میزنم تا اون سمت کار. این تا انتهای کار میبینیم باز رسیدم به یقه و تا انتهای کار این دفعه دوخت میزنم. دفعه اول دوخت نزدم ولی الان دوخت میزنم. 1 سمت کافیه 5 سانت اولش رو، یعنی 1 سانت دوخت میزنید 5 سانت جا میذارید دوباره این رو تا انتها دوخت میزنم. حالا بهتون بگم چرا اون تیکه رو دوخت نزدم. بذارید این تمام شه. داخل این قسمت که باز گذاشته بودم به این شکل میاد به اینجا و این تا هم میخوره و چون از رو اوریب در آوردین خیلی خوشگل میشینه، تا میخوره و میشینه به این شکل. ببینید به این حالت، یعنی از اینجا این اضافه یقه میاد بیرون به این شکل و این قسمت همه. برای اینکه این قسمت کارتون بچه‌ها، برای اینکه این قسمت کارتون هی بازی نکنه هی ولو نشه، یه چند سانت اول این کار رو توی این قسمت زیره یقه روی این قسمت هفتتون یه چند تا کوک بسته محکم بزنید که این بازی نکنه هی به این حالت ولو بشه. درست شد؟ پس اینم اینجا یه چند تا بست میزنید که میمونه. خیلی یقه خوشگل و در این حال راحتی بود. بریم سراغ بقیه کار. اول قسمت پایین کار رو ببینید، این مستطیل اینجا رو میارم وصلش میکنم به این شکل. اول این قسمت پایین رو به هم دیگه وصل میکنم، اینجا رو میدوزم. بعد از اینکه این قسمت رو دوختم یه 20 سانت از این ور 20 سانت از این ور جا میذارم، این خط وسط رو هم میدوزم. خب بچه ببینید این درز پایین رو دوختم. حالا این 2 تا درز رو میارم میذارم رو هم دیگه، مماسشون میکنم، یه سنجاق میزنم
خب از اینجا دوخت میزنم این دوتا رو، 20 سانت مونده به انتهای کار دیگه دوخت نمیزنم. از این سمت هم همینطور، چون اینجا رو برای جای آستین و کشباف لازم داریم. میتونید مچ میتونید همین قسمت کار رو برگردونید داخل یا نوار اوریب بدید و پاک دوزی بکنید. مثلا اگه زیرش یه آستین بلند میپوشین، آستین بلندتون از اینجا میاد بیرون. اما من دوست دارم مچ بدم، مچ من بلند دوست دارم بدم. ببینید من الان 38 گرفتم در 24، یه مستطیل 38 در 24 یه سمتشو دوخت زدم. یادتون باشه اینجور پارچه های بافت یه سمت خیلی بیشتر کش میاد از اون یکی، از اون سمت که بیشتر کش میاد و بندازین به عرض مچتون. بعد دوخت زدم و برش میگردونم. خب حالا ببینیم من این قسمت کار رو نمیتونم الان، چون بالای مچم اونقدر پهن نیست که بتونم بیارم به این وصل بکنم. ببینید میبینین دور تا دور اینو، پس یا میام این دور تا دور اینو چین میدم یا پیلی ریز میدم و بعد این مچم رو بهش وصل میکنم، چون به اندازه کشباف هم بچه کش نه، یه ذره کش میاد. ببینید یه ذره کش رو میاد، ولی دیگه به اندازه کشباف کش نمیاد که بتونم به این بدوزم. بریم پای چرخ. خب بچه ببینید الان این قسمت آستین منه، مچ منه و من میخوام بهش مچ بدم. خب فقط نگاه کنین برام سخته دیگه، این قسمت کار درز داره به سمت تو. 1000 بار تا اینو بهتون آموزش دادم ولی باز میگم برش میگردونم. ببینید انتهای دوختم اینجاست. خب با یه قیچی نوک‌تیز یه چرت کج میدم به این حالت. ببینید یه چرت کج دادم، این باعث میشه که اضافه درز دوخت من بیاد بیرون. نگاه کنین چقدر کارم راحت تر شد. الان کافیه که دور تا دور این قسمت رو با فاصله 1 سانتی دوخت بزنم و خورد بدم، بعدم مچم رو وصل بکنم. این یکی از اون قلقاییه که بسیار تو جاهای مختلف لباس بچه‌ها به کارتون میاد، چون که یه چیز خیلی ساده است ولی خیلی کارتون رو راحت میکنه. میتونید پیلی هم بدید، حالا من چین دارم میگم، شما میتونید پیلی هم بدید. خیلی هم لازم نیست چین بدین، اگر که یه ذره چین بدین بعد این قسمت مچ رو بذارید، این قسمت آستین رو بذارید زیر، مچ رو بذارید رو، خودش هم یه مقدار خورد میخوره. دوتا درز مچ رو میذارم رو هم، یه دونه هم سوزن میزنم که جابجا نشه، چون این دوتا الان به هم وصل نیست دیگه. اگه خواستید وصلش کنید فقط با سردوز وصلش کنید، چون دوخت باعث میشه دیگه اونقدر که لازم باشه کش نیاد. اینو میذارم داخل کار. میبینید درز رو با این درز یکی میکنم، با اینجا یکی میکنم، میذارمش زیر چرخ، دور تا دور کار رو میدوزم. سعی کنید که این قسمت آستینتون دست زیرتون باشه، اینجوری هم راحت تر میتونید مچتون رو بکشید. ببینید راحت تر میتونم اینجوری مچم بکشم، هم اون چون دست زیره ناخودآگاه خودش هم یه مقدار خورد میخوره، دست زیرتون همیشه خورد میخوره. ببینید مچ رو میگیرم تا جایی که بشه میکشم. حتما از سمتی در بیارید مچتون رو که مطمئنید بیشترین کش پارچتونه. ببین حالا برش میگردونم که ببینیم مچمون چه شکلی شد. سوزنش هم در میارم. ببینید به راحتی اون مچی که برای این قسمت کار بزرگ بود رو وصلش کردی. برای قسمت پایین کارم، برای اینکه یه ذره قد کارم بلندتر بشه، اومدم یه مستطیلی به اندازه طول دور تا دور پایین کارم، عرضش هم 24 سانته تا میزنم این سمت و اون سمتش رو به هم دیگه میدوزم، بعد وصلش میکنم به قسمت پایین لباسم که یه مقدار قدش رو بتونم بلندتر بکنم. خب بچه ها یه درز میخوره وسط کارم، این درز رو میندازم در امتداد همین درز جلو، دور تا دور کارم رو میدوزم
تا یه ذره کارم بلندتر بشه و خوش فرم ترم بشه. ببینید یه ذره جمع میشه، این قسمتش با مزه میشه. خب اینم بدوزم. خب بچه من پایین کار رو دوختم، سردوزم زدم. خب ولی بهتره که ببرید قسمت زاپاس دوخت رو بخوابونید به سمت بالا، از لبه کار یه دوخت نیش برید، کارتون خیلی خوشگل تر میشه. این درز دیگه بازی نمیکنه. پس اینو ببینید، در زاپاس دوخت رو میخوابونم به سمت بالا و از لبه کار یه دوخت نیش میرم.